بهترین سرمایه‌گذاری این مکتب است. این مکانی است که مردم رو با معرفت میکند. فرزندان رو تعلیم درست دادن این آینده سازی کردن است. بینندگان ارجمند السلام علیکم. این برنامه نوبتی توجه است که منظور شما می شود و ما امروز درباره معارف و آینده سازی آن در مورد معارف و آینده آن با علم‌های دقیق صحبت میکنیم و در برنامه ما امروز اشتراک دارند شمسی قربانوف مدیر کابینت متدای شعبه معارف شهری خوجند. خوش آمدید میگم معلم. عبدالعلی عبدالمنانوف پروفسور دانشگاه دولتی خوجند، دکتر علوم فیزیک متماتیک. خوش آمدید میگم استاد. نموخان حسنوف ساکن شهر خوجند، نفقه خور مهندس اختراعکار. خوش آمدید میگم استاد. و شهرت سیزاده استاد دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان، نامزد علوم سیاسی، داتسنت، رئیس شورای علمان جهانی این دانشگاه. خوش آمدید میگم. من در آغاز یک نکته رو برای شما گفتنی هستم که این برنامه ما در حاشیه پیام امسالی پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که سنه 26 دکبر به مجلس عالی ارائه کردن صورت میگیرد و یکی از نکته هایی که ما میخواهیم امروز در این برنامه مطرح کرده باشیم در مورد معارف، اون نکته هایی که وابسته به معارف گفتم. در پیام امسال خود در برابر دستگیری امروزی ساحه معارف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مبلغ‌گذاری و بنیاد مؤسسه‌های نوی تعلیمی همچنین در مورد آینده معارف و رشد علم‌های دقیق، تعلیم علم‌های دقیق به خوانندگان تقدیم مخصوص کردن و می‌خواستم من در آغاز برنامه توجه شما را به همون نکته‌های مهمی که وابسته به ساحه معارف در پیام ذکر کردید جلب کرده باشم. اون رو می‌شنویم، تماشا می‌کنیم، بعد صحبتون رو آغاز میکنیم. مرحبا. در مرحله کنونی پیشرفت تاجیکستان به ساحه علم و معارف افضلیت اولین درجه داده می شود، زیرا آنها در تحکیم پایه‌های دولت دموکراتی و حقوق بنیاد دنیوی نقش کلیدی می‌بازند. سال جاری با مبلغ 500 میلیون سومانه 130 مؤسسه تحصیلات عمومی با زیاده از 32000 جای نشست به استفاده سپرده شد. از این شماره 32 مؤسسه با قریب 10000 جای نشست از حساب صاحبکاران و شهروندان سخاوتپیشه کشور به مبلغ بیش از 122 میلیون سومانی بنیاد شده. حصه آن در ساختمان و تعمیر و از نوسازی مؤسسه‌های ساحه معارف و دیگر بخش‌ها روز به روز افزوده ایستاده است. سال 2020 ساختمان 181 مؤسسه تحصیلات عمومی در حجم 900 میلیون سومانه با مهیا نمودن 54000 جای نشست پیش بینی شده است. تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی 128 مؤسسه تا مکتبی و 338 مؤسسه تحصیلات عمومی بنیاد گردیده در مجموع 1332 مؤسسه تعلیمی و تا مکتبی ترمیم و تجدید کرده می شود. راهبران و کارمندان ساحه معارف را ضرور است که در برابر چنین دستگیری‌های دولت و افراد وطن دوست سطح و صفت تعلیم را در هر یک مؤسسه تعلیمی صرف نظر از شکل مالکیت آنها و در همه زینه‌های تحصیلات بلند بردارند. این چنین نظارت از خودکنی دانش‌های زمانه‌ای را پرزور گردانیده نورسان و جوانان را به مطالعه کتاب‌های بدیعی و علمی تشویق نمایند، قابلیت ایجادی آنها را تقویت بخشند و به تعلیم فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی توجه بیشتر ظاهر نمایند. وابسته به این پیشنهاد می نمایند که به خاطر باز هم بهتر برای ماندن آموزش علم‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی، اینچنین برای توسعه تفکر تکنیکی نسل نورس سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلام کرده شود. وزارت معارف و علم، اکادمی علم‌ها و دیگر وزارات و اداره‌هایی که در ساختارشان مؤسسه‌های تعلیمی دارند وظیفه‌دار کرده می‌شوند که نقشه چاره‌بینی‌ها را دایر به این مسئله در مهلت 3 ماه به حکومت مملکت پیشنهاد نمایند. خب من یک نکته رو گفتنی هستم. من چون که در پیام اشاره رفت سال 2020 در کشور ساختمان 181 مؤسسه تحصیلات عمومی در حجم 900 میلیون سومانی که برای 54000 نفر برای 54000 جای نشست پیش بینی شده است. سال 2019 130 مؤسسه تعلیمی تحصیلات عمومی با خراجات 500 میلیون سومانی. یعنی در سال 2020 علاقه نشان می‌دهد که زیاده از قریب 1 میلیارد سومانی پیش بینی شده است برای بنیاد همون مؤسسه‌های تعلیمی عمومی که برای آینده سازی ملت پیش بینی شده است. پیش از همه برای همیشه که در برآمدشون تاکید می‌کنند که مکتب ساختن این آینده ساختن است
و من میخواستم نظر شما رو وابسته به اون نکته هایی که در این پیام وابسته به ساحه معارف ذکر کردید پرسیده باشم که نظر شما به این مسئله چگونه است، چگونه قبول کردید؟ مرحبا معلمه، سخن از شما. واقعا مایه افتخار اهل معارفچیان جمهور است که در پیام نوبتی خیش اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان ساحه معارف را همچون ساحه کلیدی در سیاست دولت نامگذاری نمودند و این اهل معارفچیان را باری دیگر وظیفه‌دار می نماید که همه آن دستور و سپارش‌هایی که از پیام پیشوای معظم ملت برمی آید بیشتر و بیشتر و بیشتر توجه ظاهر نماییم، مخصوصا در مسئله تعلیم و تربیه نسل نورس بیشتر و بیشتر توجه ظاهر کردن نسبت تربیه نسل نورس در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی و افتخار ملی که از کانسپسی ملی تربیه برمی آید. دیگر قید کردن جایز است که در مسئله اعلان گردیدنی یا قبول برنامه 20 ساله رشد علم‌های طبیعت شناسی، فن‌های دقیق و ریاضی می باشد که در این جاده در شهر خوجند در مسئله مجهزگردانی کابینت‌های فنی مخصوصا فن‌های طبیعی ریاضی یعنی شیمیا، بیولوژی و فیزیک که در افتتاح گیمنازی یکی به نام رحیم جلیل پیشوای معظم ملت اهل معارفچیان شهر خوجند را وظیفه‌دار کرده بودند و در این جاده در سال 2019 95 کابینت و آزمایشگاه‌های فنی مجهز گردانیده شدند. البته این قدم اولین است در اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت که با مقصدی با صفت گذراندن علم‌های طبیعت شناسی، فیزیک دیگر در سطح لازمه گذرانیدن کارهای لابراتوری و با مقصد بلند برداشتن سطح دانشی خوانندگان می باشد. معلم امروز در شهر خوجند چند مؤسسه تعلیمی عمومی هست که واقعا سمت فعالیت آنها بیشتر رویه‌های ریاضی است؟ اگر امروز در شهر خوجند 47 مؤسسه تعلیمی موجود باشد، در صنف‌های 10 و 11 قریب در همه مؤسسه‌های تعلیمی رویه طبیعی ریاضی یعنی قبول گردیده و خوانندگان تحصیل دارند، لیکن از صنف‌های پایانی در لیسه‌ها در مؤسسه‌های تعلیمی تیپی نو یعنی در لیسه‌ها بیشتر خوانندگان به آموزش فن‌های دقیق بیشتر از روی برنامه تعلیمی یعنی مشغول می‌باشند. برنامه تعلیمی آنها فرق می‌کنند از دیگر برنامه‌های تعلیمی دیگر مکتب‌ها؟ در برنامه تعلیمی لیسه‌ها آموزش فن‌های متماتیک، فن‌های طبیعی ریاضی از جمله شیمیا، فیزیک نسبت به مؤسسه تحصیلات همگانی زیادتر یعنی جدا کرده شده است. تشکر استاد. بلنگرک نظر شما محترم عبدالمنان. استاد عزیز، نظر شما به اون نکته‌هایی که در پیام ذکر کردید وابسته به دستگیری ساحه معارف مخصوصا اعلان کردن 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم معارف، شما نفری هستید که واقعا هم در این رشته در برابری کارهای علمی تحقیقات را انجام داده، همچنین به واسطه برای تربیت نسل نو نیز سهم ارزنده گذاشته. مرحبا. تشکر. در واقع من زیاده از 40 سال این جانب در دانشگاه و در پیوسته در مکتب‌ها و کارهای تعلیمی مشغول هستم. پرابلمایی که سرور معظم کشور ما در پیام نوبتی خود بیان کردن به ما از داخل شناس است. از داخل ما شناس هستیم. پرابلم رو ما چندین بار میگوییم، گفته ایستادیم و نهایت ما خیلی خرسند هستیم که حکومت جمهوری تاجیکستان و پیشوای معظم کشور با درک عمیق این مسئله خیلی مهمی انکشاف وابسته به انکشاف جمهوری تاجیکستان رسیدند و در پیام 20 سالگی رشد فن‌های دقیق، من فن‌های دقیق گفته فن‌های ریاضی، فیزیک، متماتیک، انفرماتیک رو میفهمم، اعلان کرده شد. با فکر من این خیلی اقدام عالی جناب است، زیرا جامعه جهانی، رشد جامعه جهانی امروزه دلیل آن است که آن مملکت هایی که به این علم ها توجه
پیشتر و توجه بیشتر میکنند، آنها خیلی ترقی کردند. و برای صاحب استقلالی تاجیکستان انکشاف اقتصادی، انکشاف علم، انکشاف معرفت جامعه خیلی مهم است. این را بارها در پیام در صحبت ها جناب عالی میگویند و این اقدام نوبتی اهل معارف را وظیفه دار میکند که مایان را، اهل معارف را، اهل جماعتی، پدر و مادران را، همه اهالی تاجیکستان را وظیفه دار میکند که ما به این توجه بیشتر داشته باشیم. هر یک از در جای خودش، مثلا پدر و مادر، تربیتگر در کودکستان، آموزگار در مکتب، استاد در دانشگاه، این وظیفه را همچون وظیفه گرجدنی، همچون وظیفه که برای پیشرفت آینده تاجیکستان خیلی مهم است شناسند، درک کنند و برای هرچی عملی شدنی، هرچی بیشتر عملی شدنی آن نقشه و چاربین هایی که می شود کوشش و غیرت کنند. با فکر من در روزهای نزدیک، از بس که در طول 3 ماه سپارش داده شد که نقشه چهاربینی ها را با حکومت تاجیکستان پیشبری کرده شود از طریق وزارت معارف، از طرف اکادمی علم های جمهوری تاجیکستان، باید که جماعتچگی ما بی‌طرف نباشد، نقطه نظر خود را گویند که چه کارها را ما باید کنیم تا که ما در واقع در عملی شدن این برنامه خیلی مهم که برای آینده تاجیکستان، خیلی که شما درست گفتید آینده سازی تاجیکستان مهم است، حصه گذار باشیم هر یک نفر ما. مثلا از پدر و مادران چی تقاضا کرده می شود؟ مهمیت این مسئله را کودک آنقدر نمیفهمد. مهمیت این را پدر و مادر فهمند و به کودک فهمانند که آموختن این فنهای دقیق یکم برای تشکل ذهن انسان ضرور است، برای متخصصی درست شدن، متخصص زمانوی شدن و در تمام دنیا کار یافته کار کردن و منفعت تاجیکستان کار کردن و زمینه پیدا میکند و به کودک این را فهمانیم و کودک خود از خود به آموزش علم ها توجه بیشتر از طریق معلمان در درس ها با استفاده همه گونه امکانات ها، از طرف راهبری مؤسسه های علمی برای غمخواری، برای تجهیزاندن مکتب ها، لابراتواری ها، تأمین تکنیکی، کمک به معلمان پیش قدم از طرف دانشگاه ها برای به وجود آوردن زمینه های کادری، چون که انکشاف معارف به کادر امکان ناپذیر است و باید که کادرهای لیاقتناک و چی میگن صاحب کسب تیار کرده شود. این یکی از پرابلم‌های خیلی مهم است. نرسیدن کادرهای صاحب کسب در مکتب‌ها احساس کرده می شود. خب کامیابی‌ها زیاد هستند، لیکن ما این طرفی مثلا رو هم گوییم حل نکنیم، به این هدف‌ها رسیدن مشکل است. کامیابی‌ها در سال‌های صاحب استقلال خیلی مهم است. در اینجا گفته شد چقدر در سال‌های صاحب استقلالی مکتب‌ها ساخته ایستادند، با در نقشه است، حتی در کودکستان ها، در مکتب ها جاری نمودن آموزش زبان های خارجی و کذا. من نقطه نظر من آن است که باید که در جامعه ما خواهیم که سطح و صفت شایسته زندگانی انسان را تشکیل کرده توانیم به این هدف هایی که از طریق حکومت تاجیکستان گفته می شود رسیم، به این فن ها دقت مخصوص دیم و کاری کنیم که در 10 سالهای نزدیک کادرهای ما در تمام دنیا کار کرده توانند، به تاجیکستان منفعت آورده توانند و کادرهای ما این چیزها را اجرا کرده، این نقشه ها را اجرا کرده توانند. تشکر استاد. بازم به این مسئله برمیگردیم. من میخواستم از محترم انومخو حسنوف پرسیده باشم، شما نفری که هستید سال زیاد در ساحه مهندسی کار کردید در مقام های گوناگون و همچنین اختراعکار هم هستید و وقتی که من در برنامه در صحبت صاحبان شما را دعوت کردم و احساس کردم که احساسی گویم ذوق اختراعکاری هنوز از ایام بچگی در شما بود. مثلا امروز همون نکته که پیشوای معظم ملت در پیام خود ارائه کردن، ذکر کردن، گفتن که ما این 20 ساله رو باید به همین سمت بخشیم، به سمت رشد علم‌های طبیعت شناسی و دقیق که توانند. مثلا اونجا اشاره هم گفتن که مثلا امروز علاقه در ذهن ما حفظ کردن شعر، توجه به ادبیات عالم شمولمون که واقعا دوره فرهنگی بزرگ، اینقدر شاعران ادیبان بزرگ رو این ملتی کهن بنیادی ما دارد، بسیار خوب است ما اونها رو حفظ کرده ایستادیم. اما در برابر همین رشد امروزی جهان
همین را تقاضا میکند که ما باید گوییم دولتی باشیم که در برابری همه قدر ارزش‌های فرهنگی داشتن ما اقتدار اقتصادی خودمون رو نیست طوری به راه مانیم و برای این نسل این رو چنان تربیت کنیم که توانند آینده آنها آینده سازی این دولت و ملت باشن. استاد من نظر شما رو وابسته به این نکته های پیام و عموما تا کدام اندازه مثلا این برای ما این کامپوزیت خواهد بود برای 20 سال آینده؟ مرحبا. پیشوای معظم ملت در پیام خود اویدی ترقیات تکنیکه محفل‌های تکنیکی یک گفته گذاشتم من این رو پوره دستگیری میکنم مادامی که اولی که تکنیک ترقی کند یک خواننده مکتب دانشجو و تکنیک سرکار داشته باشد اون باید که معمولاً با این کار کند اون وقتایی که ما در محفل‌های تکنیکای جوان کار میکردیم و با دستان خود پریونیکای معده‌ای که کشتگی بود یا مدل سمالیات میساختیم دیگر تکنیک میکردیم که با دست خود اون رو پیوست میکردیم. حاضر من تخمین میکنم که با همین کار فقط یک مؤسسه تا مکتب تحصیلات علاوه‌ای در شهر خوجند با اون تکنیکای جوان کار میکنن در دیگر مکتب‌ها چون محفل‌ها نیستن. من پیشنهاد میکنم که برای که این ساحه ترقی کند در یک مؤسسه تکنیکی مثلا مؤسسه نقلیات اتومبیلی یا زواد کلانی که ساحه صنعت به کار میکند در آنجا از حساب مبلغ‌های داخلی خود یک محفل‌ها تشکیل کنند که با این محفل‌ها دختران پسران رفته اشتراک کنند. برای این یک چقدر که معلم گفتن حاضر متخصص در کار تو متخصص نباشد و کودک به نفهموند که اینش دیود اینش تریود اینش این خیلی میشد وش این خیلی میشد ما یگان نتیجه گرفته نمیتونیم. ما حاضر امروز چیزایی که محصولاتی که از خارج به ما فروش میبرد همه داخل میکروسکوپ مانده داخل میکروسکوپ از چی بورده چه کار میکند هیچ کس فهمانده نمیتواند. من میگیرم که میکروفونم همین رادیو سانس ده همین یک باتری دارد و میکروفون دارد و باز من ماوشو 5 ساسو اینا ما میدونیم که میکروفون این چه کار میکنه پرینسیپی کارش خیلی اینا باید که همه دونستنش در کار همین برای همین کار پیشنهادم باید تکرار کنم که در هر یک مکتب‌های عالی لیسه ها کارخانه‌های کلانی صنعتی چنین یک محفل‌ها تشکیل شود از مبلغ‌های داخلی خودی کارخانه ها که با اون متخصص جلب کنند همون خودی آن بودند کارگرایی که در آنجا کار میکنند فرزندی آنها در آنجا یک هنر یاد گیرند. چونکه بیشتر کارگاه ها مثلا امروز وقتی مشاهده میکنید از نرسیدن کادرها مثلا کادرهای بالایقت شکایت میکنند. پس پیشنهاد شما این است که آنها انا همین گویم در جایش با نوارسان بیواسطه رفته کارشون رو نشان دهند حتی مثلا اکسکورسی ها تشکیل کرده شود بیواسطه به کارگاه ها رفته از آنجا دیده از روندی مثلا تکنولوژی استحصال همون یعنی از دیدن گویم ذوق پیدا می شود. البته. تشکر. من معلم. در همین جاده قید کردنی هستم که امروز در همه مؤسسه‌های تعلیمی محفل‌های تکنیکونی نورس عمل میکنند و اینچنین چنانی که اینجا استاد قید کردن در مرکز تحصیلات علاوه‌ای نیز این محفل عمل میکند و همه ساله خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی در آزمون олимпиадаи техникони наврас иштирок менамоянд ва онҳо аз ихтироъҳои кардаи худ дар миқёси ҷумҳурӣ ва соли ҷорӣ дар анамин хонандагони муассисаҳои таълимии хусусии ирфон ва литсеи донишгоҳи политехникӣ ихтироъҳои худро дар миқёси мамлакатҳои осиё яъне дар аморати муттаҳидаи араб муаррифӣ намуда ба гирифтани ҷойҳои намоён сазовор гардиданд. лекин чуноне ки дар инҷо қайд гардид бо ин мо қаноатманд шуданамон лозим нест. моро лозим аст ки дар дарсҳои физика химия баробари корҳои лабораторӣ инчунин бо заводу фабрикаҳои ки дар худи ҳамин шаҳри хуҷанд ҳастанд яъне чи алоқаамонро зич кунем ва худатон қайд кардед экскурсияҳо ташкил карда шавад зеро ки баробари назария амалия аҳамияти бениҳоят калон дорад ва завқи онҳо бедор мешавад. من یک نکته را از شما پرسیده هستم معلمه. من چیزی که اینجا استاد عبدالعلی عبدالمنان گفتن در موردی
همین نرسیدنی کادرها واقعا امروز برای عملی کردن این همین برنامه ما باید کادرها رو نیز باید تربیت کنیم که واقعا توانن آنها دوامی این مهلتی که امروز مثلا مقرر شدگی البته این یک مهلتی هم تو مقرری گوییم شرطی است که مثلا ما شاید این دوامی 10 سال یا شاید دوامی 15 سال یا شاید دوامی 30 سال اما این مهلت تنها به خاطر اونه که ما در همین مرحله جانناک کنیم متخصصان ارزنده رو تربیت کنیم در مورد مکتب متخصصان خوشبختانه امروز در شهر خوجند نورسایی کادرهای آموزگاری جای ندارد در فنی دقیق از جمله در فنهای دقیق هم زیرا امروز علاقه متخصصانی جوانی که دانشگاه های عالی را ختم کردند روی به مؤسسه های تعلیمی آوردند و ما رو ضرور است که استادانی عزیزی که امروز اینجا نشستند صاحب تجربه هستند هر یکی یک دو نفر انمی متخصصانی جوان رو باید تربیت کنند یعنی از تجربه پیشقدم خود آنها رو برخوردار کنند. تشکر. محترم شورا سید زاده من از خلاصی صحبتی اون مسئله هایی که بلنگ یک نزد شما خوش میکنم مسئله هایی که اینجا مطرح کردیم در مورد آموزش به فن های دقیق همچنین اونجا اشاره شد که مطالعه از کتاب های بدیهی چون که اونجا سخت اشاره هم تاکید سخت هم کردن گفتن که مثلا وزیر معلم گفتن یکی از سوال های نوبتی منم وابسته به همین مسئله که گاه ما آزمون تشکیل میکنیم من بسیار خوشبین هستم با آزمون هایی که مثلا واقعا تشکیل میشد مخصوصا اون آزمونی که مثلا بیرون از کشور جوان و اختراعکارای ما نورسان ما خوانندگان ما رفته اشتراک کرده جایهای نمایان میگیرن شایسته تحسین است ما همیشه آماده هستیم از هر یک دستاورد آنها برای عامه معلومات دهیم اما آزمون برای آزمون بوده نمیتواند چه که مجلس برای مجلس بوده نمیتواند و مثلا حتی یک اندازه نگرانی هم کردن از آزمونی که مثلا در مورد خواندن کتاب فروغی سوپی دانایی همونجا مثلا یک اندازه اظهار نگرانی هم کردن و اینجا یک نکته گفتن که این چنین نظارت از خودکنی دانش‌های زمانه‌ای را پرزور گرداننده نورسان و جوانان را به مطالعه کتاب‌های بدیهی و علمی تشویق نمایند قابلیت ایجادی آنها را تقویت بخشند و به تعلیم فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی توجه بیشتر ظاهر نمایند شما نفری هستید که بیشتر پژوهش شما در مورد وقت که مثلا استفاده مقصدناک وقت یکشان کتاب‌هایی که وابسته به استفاده مقصدناک وقت بسیار یک کتاب‌های پرارزش تالیف نمودید من میخواستم نظر شما رو پرسیده باشم در این ایام نورسی جوانی که ایام پرخروش است و واقعا احساسات بسیار تغییرآورده هم هستند آنها چگونه توانند که مثلا همین گوییم مواد ها رو توانند در خودشان گنجانند و ذوق پیدا کنند و آموزند و گوییم پی آن روند روندهای سیاسی روندهایی که جامعه پس سر می نماید همیشه این فضا همیشه تاثیررسان است به افکار جمعیتی خب جامعه برای خود خاص ارزش ها دارد و این ارزش ها خواه و ناخواه به افکار جمعیتی تاثیر خود را می رساند بنابر همین وقتی که ما درباره سخن درباره مطالعه کتاب آموزش میرد واقعا بیشتر نورسان و جوانان این همون ادامه دهنده کار و پیکار نسل های کلانسال هستند یا همون در همون محیط تربیت مییابند که اونها در همونجا تولد شدند و اون ارزش هایی که دیگرها برای اونها تلقین میکنند و البته هر یک جامعه با نظر داشتی وضع امروزه میتواند یک راه نو یک اصول نو یک برنامه نوی را تحریزی کند که اون در آینده سبب رشد و پایداری و تحکیم این دولت باشد و از همین جهت من فکر میکنم که امروز رشد علم‌های دقیق ریاضی و طبیعت شناسی با نظر داشتی اون که امروز جامعه جهانی به دستاوردهای نظررس علمی و تکنیکی نائل شد ما نیز در این سمت البته میتونیم یکی از بهترین ها باشیم ولی اینجا سخن درباره اون میرد که تا کجا امروز ما میتوانیم برای بالا برداشتن توجه خوانندگان نسبت این علم ها بیشتر تا کجا توجه آنها را جلب کرده میتونه و تا کجا امروز آموزگارانی که در این سمت ها درس میدهند با طلبات زمان امروز جوابگو هستند امروز سخن درباره نبودن نیست سخن درباره سطح سخن درباره صفت سخن درباره آماده کردن واقعا اون کادرهایی که توانند در ساحه‌های اساسی رشد به طور همچون متخصصان بهترین باشند
сухан дар бораи ана ҳамин андешаҳо мерад, ана ҳамин масъалаҳо мерад. Бинобар ҳамин ман фикр мекунам аз сабаби он ки хуб миллати мо, мардуми мо бисёр мардуми хуб фарҳангдӯст аст, бисёр дараҷаи маънавиёти баланд дорад, вале мо бештар имрӯз рӯи тафаккури мантиқӣ, математикӣ бештар кор кардан мо дар кор. Бисёр хуб тафаккури мо тафаккури назмӣ аст. Мо бисёртар шеърро дӯст медорем, ин хуб аст, ин осори мо аст, ин аз мо, аз гузаштаҳои мо расидааст. Вале вақте ки дар бораи рушди технология имрӯз мерем, инҷо сухан дар бораи рақам мерад, сухан дар бораи дақиқ будани масъалаҳо мерад. ва аз ҳамин лиҳоз ман фикр мекунам имрӯз бо муҳайё намудани шароит, додани имтиёз, афзалият додан ба ин илмҳо ҳам дар мактабҳои миёна ва ҳам дар мактабҳои олӣ метавон то андозае ҳам таваҷҷӯҳу ҳиссаву диққати омӯзгорон ва хонандагоне ки дар ҳамин соҳа имрӯз каму беш шавқу рағбат доранд бештар ҷалб намуд. Масалан, як баробар боло бардоштани маоши омӯзгороне ки дар соҳаи масалан фанҳои математика, илмҳои риёзӣ, табиатшиносӣ фарз кунем дарс медиҳанд, ё озод намудани аз шартномаи масалан хуб донишгоҳ озод намудани он донишҷӯёне ки дар ҳамин самт таҳсил намуда истоданд, ё гӯем кӯшиши ғайрати зиёд доранд. вале ҳамчунин ба таври бисёр оммавӣ ба роҳ мондани барномаи боло бардоштани тафаккури мантиқи математикаи мардум ва гузашта аз ин тавассути барномаҳо ба роҳ мондани чунин барномаҳое ки хоҳу нохоҳ мардумро таваҷҷӯҳашро ба ҳамин ба рақам, ба математика, ба тафаккури молиявию иқтисодӣ боло бардад, барои ин ки инҳо хеле ба ҳамдигар зич алоқаманд мебошад ва имрӯз мо воқеан фаҳмидем ки дар ҳақиқат рушди ояндаи давлати мо бе заминаи ин илмҳо имконнопазир аст. ва бинобар ҳамин ман фикр мекунам инҷо бояд барнома хеле васеъ ва бисёр амиқ, мушаххас ва ба таври фарогири кулли шаҳрвандон хоса дар ман фикр мекунам дар муассисаҳои то мактабӣ чунин барномаҳое бошад ки кӯдакҳо аз он ҷа завқу ҳавасашон нисбати ин илмҳо бештар бошад ва донанд ки маҳз ҳамин илмҳо шароити хуби онҳоро дар оянда таъмин карда метавонад. Аз ин рӯ ман фикр мекунам ин воқеан бисёр як тадбири саривақтӣ аст. Ташаккур. ҳатто ҳадафи созмон додани ҳамин барнома ҳам ва ба ҳамин мавзӯъ таваҷҷӯҳ кардани мо ҳам бесабаб нест, ба хотири оне ки ин гӯем пешниҳод давоми 3 моҳ на танҳо аз ҷониби худи масалан гӯем идораву вазоратҳои дахлдоре ки вобаста ба соҳаи маъриф корбарӣ мекунанд, албатта аз ҷониби худи шаҳрвандон беусу чун робита бо мактаб доранд, метавонанд масалан гӯем шаҳрвандон ба ин масъала фаъол бошанд, пешниҳодҳои худашонро вобаста ба ин масъала гуфта бошанд. Ман суоли навбати ман аз устод Абдуалӣ Абдуманонов, ду фарзанди ман дар литсеи рақами 1 ба номи Муҳаммад Осимӣ солҳои 2007-2014 таҳсил карданд ва аз шогирдони шумо ҳастанд устод. ва ҳамешагӣ вақте сухан дар бораи шумо мераванд ба ман мегуфтанд ки устод як шеваи бисёр аҷоиби дарсгузарӣ доранд ва ҳамешагӣ ба мо талқин мекунанд ки фурсате расидааст ки мо дар худамо ана ҳамон гӯем заводҳои Мерседесу БНВ ё масалан ана ҳамон дастгоҳҳои истеҳсолиро худамон сохтанашро бояд гӯем ёд гирем, гӯем ба кор андозем. Гузашта аз ин мо то кай истеъмол кунанда, балки мо истеҳсол кунанда ҳам бошем. Ман фикр мекардам, ман мегуфтам ки воқеан устод, саволи навбати ман вобаста ба оне ки имрӯз барои ана ҳамин завқи хонандаи бедор кардан мо воқеан хонандаро ҷустуҷӯ кунем ё маҳорати омӯзгорро баланд бардорем. ҳар душам дуруст аст, ҳар душам зарур аст. ҷустуҷӯ кардани зеҳнҳо хеле ки дар инҷо дуруст гуфтанд, дар мо ҳаст, ҷустуҷӯ кардан ҳаст. хоб дигараш маҳорати касбияти омӯзгор бояд бисёр бохабар бошад аз воқеияти имрӯза, дурӯғ нагӯяд. воқеияти имрӯзе ки дар Тоҷикистон ҷои корӣ намерасад, гуфтан дар бачаҳо ҷои корӣ намерасад. вақте ки дар ҳукумати ҷумҳурӣ ҳадафи 4 саноаткунонӣ бо суръат пешниҳод карда шуд, аввалаш расидан ба истиқлолияти энергетикӣ буд ки мо хеле азоб киштем дар солҳои нарасидани барқ дар зимистонҳо ва ниҳоят расидем. ва
اینро باید دانش طالب علم در صنف‌های هفتم، هشتم، نهم الکی حس کند که به این رجوع کردن، ساختن نیروگاه، ساختن زواد و فابریکه‌هایی که محصولات جهانی استحصال کرده میتواند، ما باید گوییم که در ما ذهن‌ها هستند برای این شما کوشش کنید، ما کار کنیم، شما کوشش کنید و علم جهانی را آموزیم. من طرفدار آن نیستم که ما تنها فنهای تکنیکی، فنهای دقیق آموزیم. من طرفدار آن هستم که سخندان باشند، از معرفت قدیمی تاجیکی ما باخبر باشند، خب زبانهای دنیا را دانند، زبان روسی را. مثلا فنهای دقیق را به دانستن زبان روسی امروز عمیق آموختن غیر امکان است. فیزیکی که ما در مکتب‌های تاجیکستان آموزیم، این فیزیک مملکت‌های غرب است که با ما آمده است و در روسیه امکانات خیلی وسیع کتاب‌های درسی است. در اینترنت به زبان روسی، به زبان انگلیسی موادهای زیاد است که باید که دانشجویان، خواننده‌های ما از این استفاده برده توانند. در این صورت آنها زباندان باید باشند، یعنی دانستن زبان روسی، آموختن علم‌های دقیق با واسطه زبان روسی و جهانی شوی. و از بس که ما از این را انکار کردیم، چون که استاد گفتن این میکروفون، این قبول موج صداگی با موج الکترومغناطیسی و موج الکترومغناطیسی بعد با عمر رسانیدن است، این را چطور ما انکار میکنیم؟ یا که کامپیوتر این نمونه عالی استفاده علم‌های فیزیک و متماتیک در عمل است که خیلی که گفتن ما بعضش نمیفهمیم، لیکن کماند ما را، وظیفه ما را خیلی عالی جناب اجرا میکند و کودکان ما از خردسالی به این ذوق دارند، چون که در حقیقت چیزی تعجب آور است برای کودک که با یک انگشتش چندین عمل اجرا کرده میشد، کارهای اجرا میشد که وای خیال کرده نمیتواند. و این را باید فهموند که این را آدم با واسطه عقلش به وجود آورده است. کودک ما باید در مکتب داند که این را آدم ساخته ایستاده است و ما باید در آن اشتراک کنیم. من در واقع چقدر شما درست گفتید در درس هم میگم که شاگردان عزیز، ما برای چی تحصیل میکنیم؟ برای چی به لیسه تحصیل میکنیم؟ برای چی در مکتب؟ برای دانشمند شدن، دانش برای زندگی رو بهتر کردن، کسب‌های درجه عالی رو یافتن. کسب‌های درجه عالی در وقت میشد که ما مرسدس استحصال کنیم، بی ام و استحصال کنیم، کامپیوتر استحصال کنیم و برای این زمینه ها داریم خوشبختانه. و باید ما به همه قشرهای اهالی گوییم که آموختن این فرض است برای اینکه ما در واقع صاحب استقلال باشیم، استقلالات خود را حفظ کرده توانیم، با محصولات خود به جهان برایم. تشکر. استاد نموخان سانو، یک نکته ما از آغاز تا فرصتی برنامه من در سر همین اندیشه رو داشتم. اصلا تا فرصتی مکتب رفتن یک محیط بسیار هست، عجایب هست که ما در عائله های خودمون تولد میشویم، کلام میشویم، پدر و مادر ما بعد ما رو به باغچه به مکتب میبرند. در مکتب ما را علاقه جمعیت دیگر انتظار است. همین اندیشه های اختراعکاری شما زمانی که شما ایام بچگی شما از جانب اهل عائله شما، والدان مهربان شما چگونه جانب داری میافت و نظر شما به دستگیری والدان در سمت آنه که ذوق کودک را شناخته ایستاده او را طور راهنمایی کنند که مثلا گویم که اگر ببینم که ذوق فرزند من به علم تکنیک است، من نباید او را مجبور کنم که تو حتما باید طبیب شوی یا یگان کسی دیگر. توجه من به سوی تکنیک از ایام جوانی آغاز گرفته بود. در شهر خوجند یک ستانسی تکنیکای جوان عمل میکرد. این سابق سموگایی حاضر علم و بنا داخل مسجد بود که اونجا رو خیلی محفل ساختن. در اونجا ما از اول سرکرده پریومنیکای دستی خود همین پنیرسکی правда و برامدک به سخمه به برامد پریومنیک مالیش. اما اسباب انجامش رفته از مغازین کاندنساتور و سپرتیولینی ترانسفورماتور دینامیکش خریده. ما خودمو دستگاه و موج بکنم می ساختیم که پیشتر موج‌های رادیو بود، موج دراز بود، موج متوسط بود. اما پریومنیکای ما برنامه تاشکند 1829 متر بود یا 1334 دوشنبه بود. همین اسامی خانه ماید ساخته خودمون با تریک کار میکرد، همین گوش میکردیم. والدان شما چه مناسبت میکردن؟ با همین بسیار ذوقشون میومد. وقتی که من سری وب میشتم، دستگاه میشتم، پایالنیک بود و
نه بودی بوی بیالی که نکنیفول هم دیوها هم نمیراده خودتون ساخته خودتون که اون رو کار میاندازید از ذوقتون شده و میشد من بابام دادم گفتن که بچه‌م چه ساختی خود دادم که وقتی سفر میرفتم من گفتم روی خط میکردم که شما مسکو میرید من این چیز ما گفته بید گفته گرام میآمدن یعنی نقش والدین چگونه باید باشد در تربیت ذوق فرزندان؟ من چی گفتن این نقطه فکری میگفتن که نقش والدین البته این بزرگ است لکن ما با یک کسب قدیمه یک که هنرآموزی ما فراموش کردیم این استاد شاگرد از زمان قدیم آهنگر شاگرد داشت کورساز هم شاگرد داشت یا اینکه الاسباف هم شاگرد داشت همین چیز از ما دور شده حاضر ما باید که همین انعنی که استاد شاگرد از دست ندهیم اونو جانا کنیم اون استادهایی که من از میبریم داخل شهر یک چند نفر استاد هستند که تلویزیون‌های پلازمایی همین زمانی تعمیر میکنن دیگه استاد از وقت ودی کار نمیبرن باید که اون استادهایی که شاگرد میگیرن شاگرد میبرن ما باید که اون رو یک مکانیزم سازیم که دستگیری کنیم ما رو اون وقتا پیش میریم نه هر آسیم گوییم که این نونی من نمیته میکند خیلی کن آدم بحث که نیست اون مرحمت معلم اگر که مکتب ملکه اولین آموزاندن دهد وظیفه جونی پدر و مادر است که واقعا فرزندشون همین توجهش یا خواهشش به نظر گرفته برده به نزد استاد مانند همون استاد مانند که وای صاحب کس است و فرزند وای به می آموزانند یعنی خیلی که در برها پیشوای معظم ملت قید میکنند برابری دانش صحیح داشتن چقدر داشتن امروز ما کسب باید با هنرها аралаш накунем омехта накунем новобаста аз он ки мо кадом касбам бисёр омӯзгорони имрӯз ҳастанд ки онҳо дӯзанда ҳастанд онҳо бофанда ҳастанд лекин онҳо омӯзгор ҳастанд онҳо дар баробари омӯзгорӣ кардан фориғ аз корашон рафта бо ҳунарҳои мардумии худ машғул мешаванд ва вобаста ба чи барномае ки имрӯз бояд барои 20 сол қабул шавад ман ҳаминро қайд кардани ҳастам ки ҳамчун намояндаи шӯъбаи маориф ки ба мактабҳо ташриф меоварем бисёр бо устодони соҳибкасб ҳамсӯҳбат мешавем пеш аз ҳама мо бояд дар барнома ва нақшаи таълимӣ тағйирот ворид кунем яъне бояд имрӯз омӯзиши ана ҳамин фанҳои дақиқ аз қабили масалан фани геометрия дар синфи 7, 10, 11 1 соат таълим дода мешавад имрӯз бояд мо омӯзиши ин фанро ба 2 соат ё ин ки фани физика мана 2 соат бисёр хуб мешуд он то 5-6 соат расонида шавад айнан ҳамин хел фани химия то ки хонанда дар ҳолате ки бисёр мехонад бисёр меомӯзад дар ҳамин ҳолат ва як таваҷҷӯҳаш зиёд мешавад як шавқу ҳавасаш бедор мешавад ва дар ин ҳолат вақте ки мо аз зинаи поён агар аз ҳамин фани табиатшиносӣ синфҳои поёнӣ мо аз қабили ташкили олимпиадаҳои синфҳои ибтидоӣ ин анъана дар шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд ҳаст ин аз фани табиатшиносӣ математика мо масалан олимпиадаи синфҳои ибтидоиро мегузаронем анамин хел зина ба зина бояд мо таваҷҷӯҳ кунем то ки ана ҳамин чиз аз синни хурд яъне дар қалби бача ҷой гирифта бошад ташаккур шӯъра саидзода шумо чӣ пешниҳод доред марҳамат ҳамун бурсияҳое ки ҷудо мешаванд квотае ки аз тарафи давлат барои таҳсил ҳам дар дохили кишвар ва ҳам берун аз кишвар ки донишҷӯён ё ҷавонони мо таҳсил мекунанд ман фикр мекунам ҳар чӣ қадар бештар дар ин самт бояд бурсияҳо ҷудо карда шавад ки ва он хонандагоне ки имрӯз таҳсил мекунанд бояд дониста бошанд ки дар ҳолати дар сатҳи хуб боло рафтани донишҳои онҳо дар ин самт инҳо имконияти бо ҳамин тавассути бурсия таҳсил карданро ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи кишвар доранд ҳамчунин имрӯз зиёд намудани чорабиниҳо вобаста ба ҳамин рушди ин илмҳо ҳамчунин ҳар гуна озмунҳое ки сабаби боло бардоштани майлу ҳавасу ҳамчунин дастгирии он хонандагоне ки ба ҳамин самтҳо завқу ҳаваси бештар доранд бисёр
کاری بسیار مهم به حساب می رود. خب گذشته از این من فکر میکنم که امروز باید در نزد دانشگاه ها مخصوص پارک های تکنولوژی که عمل میکند باید ماست در همون جای ها یک زمینه خوبی باشد که هم توسط آن شرکت هایی که امروز دانشجویان را بعد ختم قبول میکنند ماست آنها با همکاری این مؤسسه ها فعالیت خودشون در همین پارک های تکنولوژی بیشتر نموده باشند و خیلی که استاد در اینجا قید کردن انمون انانه مکتب استاد و شاگرد باید زنده باشد. امروز نمیدونم شاید ارزش های جامعه ما دیگر شد. امروز انمون نظامی کپیتالیستی آیسته آیسته جامعه ما رخنه کرده شده است و هر نفر از پی زندگی خودش شاید مشکلات اجتماعی باشد ولی به هر حال در دراز مدت بودن این مکتب این تربیه نسل ها و شاگردان امکان میدهد که ما در دراز مدت به موفقیت های نظررس رسیم و همچنین امروز وقتی آن رسیده است که چنانه که پیشوای ملت تاکید کردند باید هوس خوانندگان را به مطالعه کتاب با اختراعکاری و همچنین با آموزش زبان‌های خارجی بیشتر کرده باشیم. من فکر میکنم که واقعا امروز از طرف وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان دستور شده است که تمام دانشجویان مکتب‌های عالی در دوره تحصیلشان با مطالعه کتاب‌های بدی مشغول شده باشند و همچنین نقشه انفرادی امروز دانشجویان تشکیل کرده شده است که اونها اون کتاب‌هایی که میخونن حتما به طور مشخص نوشته میشده. البته این چیز باید واقعا ریالی باشد، واقعا اصولی باشد، واقعا چنان صورت گرفت که هدفش بالا رفتن معرفت و آماده کردن کادرهای با طلبات بازار مهنت جوابگو باشد و من فکر میکنم که با گذشت ایام ما به همون هدفهای رشد رسیده میتوانیم. تشکر زیاد مهمان عزیز برای اشتراکتان در این برنامه و برای شرح این موضوع به شما سپاسگزار هستم. موضوع معارف بسیار مهم و ضروری است. آینده دولت و ملت از رشد معارف سخت وابسته است. پیام پرزیدنت تنها برای شنیدن نیست بلکه برای نقشه کشیده عمل کردن است و تربیت نسل ها در سمت دستگیری ذوق آنها پیش از همه از عائله ابتدا میگیرد نزد پدر و مادر و پدر و مادر باید از خردی فرزندان خود را ذوق آنها را شناخته توانند و آنها را نزد آن نفر آن استاد برند که او را تواند خوشبخت سازد و شخصی منفعتدار جامعه گردانیده باشد. این برنامه توجه بود. خیر، خانه بود و سربلند و کامیاب باشید.